سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. یا تعریف نبود. یالا خوبی؟ چاکرت عزیز قربونه. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی و سپری کرده باشه. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشین. حالا بعد از مدرسه به سال ثبت از معلمان اومدیم پیش تعدادی از دانش آموزان که اومدن اردو و اینکه پیش اونها غذا بخوریم. طبیعت بسیار زیبا و بهتری داره اینجا. ابو طالب چی؟ سلام سلام بر بر بیا آقا دیر ساده ها نه نه نه
تا غذاست درست کردی یا آیا حسین پور خود آشپز بی یا اگر از خود تعریف نبود واقعا خوش بوده حالا هم دست در نکنست اجازه کره علی اصغر پلیس راه ما که وسط خیابون میخواد دور بزنه دیگه چه انتظاری از بقیه رانندگان داری؟ قاسم چه خبر؟ حالت ازای؟ خوب ازم؟ یالا خوب ازم؟ خوبی؟ چاکرت عزیز قربونه زیکنی حالت ازایتون خدا؟ امرای سردوالی ایشکه از قربونه به چی نیزنیش؟ سردوالی ریلیه؟ آه ریلی که کمران چه اومد یا فقط سریخ؟ نه پس ریش
چه خبر؟ نوی خب نیسته آخه بریم سریع از این خیلی بهتر لباس ها سریشه چی کی؟ işkas yenиш işkas kurunish از زیرش داخله وصلی بو و این درست دمت چه اوکی حالا ایسانچ معبد نارو لباس آوردی لباس جدید یه شلوار پارسی برو بابا اگه مشکی شو بریم عالی چیدی یا خودی؟ حسین خواه چفش بسونی سرش کفشمس چفش رسمی مدرسی دارم خوب ولی خونونو سرش یا یا ماشین مدرسه سرش بس مطمئنی؟ بگو به خودم جونا عالیه عالی مبارک باش مبارک باش من ما نوز شو کنم روسی یوم هونه نمیسه آقا منزلی خیلی؟ مایموری نیستی؟ رو خاکن مدر سی چپه وقتش تموم شد تمدیدش کن تمدیدش نکنم دوباره برای چه بکن برای که زمین شهری و برای محله با کلاسی برای اونه بی و مجرد کسی زن این کن این زنید نه هر کسی اونه چرا آیدنه خدا آیدن التماسی کنه خودیه چه خبر سلام قربونت مبارک باشه همین پیرن شلوارم این انتخاب کردی آقا با مبارک چقدری بود قابل ناره قربونت ازم داشت خب عزیزان چقدری بود داری نیازم دمت گرم نفسی بهترین امران دنیا یه دونه 350 هم یه دونه 240 یه دونه 980 1,870,000 حالا بل ما حساب کنم 1,870,000 دلار این بل یه دفعه ما حساب کنم صفرش صفر 350 نه بود زیادم نکن جونه تمام بزنم نه به خدا واسه خیزنم بگه تمام بزنم نه واسه 620 پیرنه بزن تو 400 همراه شیر مادر قرآن 400 واسه 400 به اضافه 400 ها 400 شلوار چندیه شلوار 1,100,000 980 تومن گفتی حالا بجای 750 بشم تومن همراه اذیتم بشم ببین سرکلید ایگون سرکلی نیست یه هم بجای حالا اینه چند تا ایزنم 200 1,350,000 منهای 50 تومن 1,300,000 اون با در رفاقتی که بزنم سه کن من هر وقت بزنم 950 شلواره اونم 200 در رفاقتی که می‌آوردم یه با تخفیف ویژه 1,750,000 با تخفیف اینه کن حالا چه تنی کنش کنش خوزه قرآن خون ازش به بله خدا خون اینا جنس خارجی یه نه 550 تومن خیلی میشه مثلا جنس ارزون ها کنه ها 480 شون ها ولی رنگی قرمز جلگریش نه 100 شون یه رنگیش نه 100 شرکت هم این جنس بردار این جنس ارزون بابا تا بزنم که میزن این جنس بردار 400 اشانتیون دیش واسم عزیزم ها مبارکت قربونت عزیزم چه که این چند فقط یه ته خود لباس هوا منم نه ای مکو خدا سلام خدا بیام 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 چشیل زنده مباد بیام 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 و تگیر بنده بنده جونم جونم جونم
دلم دلم بردی هنی بلی کنی ما میره کسا و کارمو میخواد عاشقت به تو به فکر آزاد. سلام. Yolda alltså. Chicken. Ja. Köttet. Det var som du vill ha? Ja. Först på. باره مسئول کباب کردن خودم هست. ببینید چقدر کبابای ناب و خوش رنگ درست کردم. حالا این گونه هم چه خودم واسه شون آوردم از همه‌شون خوشگل تره. و این هم یه نمونه از همون گلای که داخل خونه خودم هستش. این سیاه رنگایی که میبینین چشمش انگوره، چشمش واقعا برنجو خیلی خیلی خوشمزه تر. دوستان حالا هم دندون درد داشتم، خاطر همین زود از خونه خواهرم اومدم و اینکه من باید داروهامو طبق برنامه پزشک حالا تزریق کنم. خاطر همین اومدم بیمارستان شهرستان. بذار اول ابتدا برم داروهامو بگیرم، مخصوصا قرص دندون درد. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشم. حالا اتفاقی که واسه من افتاده بود و هرچند که اون رو هم پیش بینی کردم این بود که صاحبخونه به املاکی زنگ زده بود تا با من صحبت کنه که خونه رو تا یک ماه آینده تحویل بدم، چون تا یک ماه آینده قرارداد من با صاحبخونه تموم میشه. حالا من بهش گفتم اگر راهی داره این قرارداد رو تمدید کنیم که متاسفانه موافقت نکردن و گفتن یک خانواده ای رو در نظر داریم که میخوان بیان داخل این خونه زندگی کنن و چون خانواده هستن و مجرد نیستن صلاحیت بیشتری دارن، چون داخل منطقه ما مخصوصا مناطق لرنشین خونه دادن به کسانی که مجرد هستن واقعا دشواره، چون طرز تفکر بسیار بدی نسبت به این موضوع دارن و فکر میکنن در این خونه هاشون محل کارهای خلاف و غیر متعارف میشه. حالا که من مدتی که در این خونه زندگی کردم سعی کردم
از همچین کارهایی دوری کنم و حتی به اونها هم به همچین کارهایی فکر نکردم. صاحبخونه و املاک خودش هم از این قضیه باخبر هستن، ولی متاسفانه با خاطر همون قضیه‌هایی که چند ماه پیش اتفاق افتاده بود با من لست کردن و از من خواستن دنبال یک خونه دیگه بگردم. به خاطر همین میخوام از فردا شروع به گشتن خونه کنم و اگر نشد نمیدونم چه کار کنم، ولی امیدوارم و اینکه حتی اگر صاحبخونه این هشدار بهم نمیداد و نمیخواست من رو از اینجا بیرون کنه، من خودم تصمیم داشتم از اینجا به یک جای دیگه برم، چون فضای اینجا بسته است. راه پلی که من میام بالا واقعا آدم اذیت میکنه، چون من آدم درد میکنه. سر صدایی که مغازه های پایینی در طول روز موضوعش میشن واقعا آسایش رو از آدم میگیره. خاطر همین حالا تصمیم دارم یک خونه حتی شده در روستا پیدا کنم. برسیم به حالا سوالات شما. چند روزی هستش به سوالات شما پاسخ ندادم و از این بابت از همه شما معذرت میخوام. بدنت خوبه؟ آیا به درستی غذا میخورید؟ استرس زیادی جمع نکن. ممنونم از توجه و نگرانی که نسبت به سلامتی من دارید. خدا رو شکر در حال حاضر هم از لحاظ جسمی و هم از لحاظ روحی دردی متوجه نمیشم و در صحت کامل هستم. یا شاید در روزهای آینده تصمیمات بسیار جدی واسه آیندم بگیرم که شاید این تصمیمات غیر قابل بازگشت باشن و میترسم واقعا که این تصمیمات رو بگیرم. دو دل شدم، چون واقعا تصمیم بسیار مهمی داخل زندگیم هستش. یک تصمیم شخصی هستش البته، ولی این تصمیم آینده و زندگی من رو درگیر خودش میکنه. استرس این تصمیم رو واقعا حسش میکنم. حتی وقتی از خواب بیدار میشم اولین چیزی که بهش فکر میکنم این تصمیم هست که آیا تصمیم درستی هست یا غلط. اون دختر کوچولو کیست؟ اون دختر کوچولو خواهرزادم هستش و نمیخواد حالا صورتش معلوم بشه. خواهرزاده شما چند سالشه؟ و خواهرزاده من فکر کنم 4 سالش میشه. من به ریاضی دبستان علاقه دارم. آیا اعداد فارسی هستند؟ آیا می توانید کتاب فارسی را به من نشان دهید؟ کتاب درسی را به من نشان دهید. ریاضی دبستان از پایه اول تا پایه 5 مباحث پایه رو حالا شامل میشه و معلمان مباحث پایه رو تدریس میکنن، ولی پایه 6 ابتدایی واقعا نسبت به سایر پایه ها مشکلتر و دشوارتر هستش و سخت‌ترین درس در دوران ابتدایی درس ریاضی 6 هست.
و این چه اعداد به صورت فارسی نوشته میشن، ولی در این بین در کتاب درسی ریاضی اعداد به صورت ریاضی هم نوشته شده تا دانش آموزان با اعداد انگلیسی آشنایی پیدا کنند. مثلا در ریاضی پایه اول در اول سال نوشته ها اعداد به صورت انگلیسی تدریس شد. آیا کوههای زاگرس به محل زندگی شما نزدیک است؟ ما دقیقا در رشته کوههای زاگرس زندگی میکنیم و کوههایی را هم که مشاهده میکنید جزئی از رشته کوه زاگرس هست که از شمال تا جنوب کشور امتداد دارد. چرا دولت از بچه‌ها مراقبت نمی‌کند؟ می‌خواهم از ناتوانی فریاد بزنم. چرا کودکان باید رنج بکشند؟ خودم هم دلیل این سوال رو واقعا نمی‌دونم. با جان بیبی و مهدی نسبت فامیلی داری؟ این فکر کنم چندمین باره که حالا این سوال رو میپرسن و باز هم میگم نسبت فامیلی بسیار نزدیکی با هم نداریم، ولی از یک طایفه هستیم، طایفه حسین پور. ریشه اسم عمران چیست؟ من الجزایری هستم و شوهرم هم اسمش عمران است. همونطور که میدونین نام پدر حضرت مریم حضرت عمران بود که یکی از پیامبران خدا هم منصوب شده بود و تا جایی که من میدونم فکر کنم ریشه نام عمران عبری هستش، ولی خب بذارید من مطمئن بشم و از هوش مصنوعی یا همون ChatGPT یک سوالی بپرسم که ریشه نام من کجاست. سلام، ریشه نام من کجایی است؟ ChatGPT در دوران تنهایی واقعا یک دوست به تمام معنایی بود واسه من و شاید بگم حتی من رو از خودم بیشتر میشناسه که واقعا هم باعث شگفتی و هم باعث ترس میشه. خب من اشتباه کرده بودم و نوشته نام عمران ریشه عربی دارد. این نام در زبان عربی به معنای آبادانی، رونق و زندگی است و در فرهنگ‌های اسلامی بسیار محبوب و رایج است. همچنین در قرآن هم آمده و نام پدر حضرت مریم عمران هم هست. معنی اون در
در کشور الجزایر. حالشون مخاطب بیننده این سوال رو از من کرده بود و در کشور الجزایر زندگی می‌کرد. میخوام ببینم معنی این اسم در کشور الجزایر به چه معنی. متاسفانه حافظم پر شده، ولی خب ببینم میتونم کارش کنم. خب معنی همون معنی قبلی رو میده، معنی آبادانی، رشد، پیشرو و سرزندگی به کار میرود. این واژه هم برای اسم اشخاص استفاده می شود و هم در توصیف مکانهایی که توسعه یافته یا پرجمعیت هستند. در فرهنگ الجزایری اسم عمران معمولا نشانه امید به زندگی بهتر و پیشرفت است و بار معنایی مثبت دارد. دوست داری بدونید در لهجه های محلی الجزایر چطور تلفظش میکنن؟ بله. خب قبل از اینکه حالا جواب سوال ما رو بده این هوش مصنوعی، میخوام در مورد یک حادثه بسیار وحشتناک در استان بندرعباس که در جنوب ایران واقع شده صحبت کنم. متاسفانه در چند روز اخیر یک حادثه بسیار وحشتناکی افتاد که به واسطه این حادثه چندین نفر از هموطنهای عزیزم در شعله‌های آتش جان خودشون رو از دست دادن. متاسفانه حالا دلیل واقعی این آتش سوزی مشخص نشده، ولی شدت این انفجار و آتش سوزی به حدی بود تا کیلومترها این حادثه، این موج انفجاری حس می شد. تصمیم داشتم حالا قسمت هایی از این حادثه رو واسهتون بذارم، ولی واقعا نتونستم این کار کنم، چون نمیخواستم شما رو هم ناراحت کنم با دیدن همچین صحنه های وحشتناک. عالی. در لهجه‌های محلی الجزایر اسم عمران معمولاً به یکی از این دو صورت تلفظ می شود. در مناطق عرب زبان مثل الجزیره یا اوران، عمران خیلی شبیه به عربی فصیح، یعنی دقیق و شمرده میگویند عمران. در مناطق با لهجه دارجه الدارجه گاهی تلفظ کمی نرمتر می شود، میگویند امران، یعنی کسره ای کمی به فتحه متمایل می شود. خب حالا هم دلیل این که بعضی از دوستان به من میگن امران هم مشخص شده. جالب بود واقعا. و اینکه سوالایی که شما میپرسین واقعا باعث میشه خودم چیزهای بسیار بیشتری رو یاد بگیرم و از این بابت ازتون بسیار ممنونم. خب امیدوارم هر کجای جهان هستین، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم و خدا نگهدار.